یکی از بدترین و پرخسارت ترین تنبلی ها تنبلی در خوندن کتاب است که هرچه هم انسان به این تنبلی میدان بدهد بیشتر می شود. کتابخوانی باید ترویج شود در جامعه و این کار بر عهده همه دستگاه‌هایی است که در این زمینه مسئولند. کتاب مجموعه است از محصولات یک فکر، اندیشه، یک ذوق، هنر، مجموعه است از یافته‌های یک یا چند انسان. ما خیلی باید مغتنم بشمریم که از محصول فکر آحاد گوناگون بشر استفاده کنیم برای ریشه‌کن کردن بیسوادی. حرکت و نهضتی که در کشورها انجام میگیرد عبارت است از همین که بتوانند از این مجموعه عرضه کننده فکر و استعداد دیگران استفاده کنند. این بدون کتابخوانی امکان پذیر نیست.